موسیقی ایران از طریق ردیف یا ردیف شدن اصوات در کنار هم توسط فرد یا افرادی انجام شده که از طریق خاندان فراهانی در دوران قاجار این پیام ردیف و ردیف نوازی به اشاعه رفته. حالا وقتی که اونها این رو به بعد منتقل می‌کردن، چون اهل سواد نبودن در عرصه موسیقی و سواد نداشتن، مجبور بودن به قول خودشون از طریق سینه به سینه اینا به بعد ببرن. داعیه دیگه این موضوع هم اینه که میگفتن در او جزئیاتی هست که نمیشود این جزئیات رو مکتوب کرد، پس بنابراین روشمندی سینه به سینه و انتقال سینه به سینه او به بعد انتقال جامع و اکبر است. ولی وقتی که ما پذیرفتیم که عرصه نوشتار رو در پنجخط حامل و همه جزئیات مکتوباتی که از غرب قابل قبول بوده و الان داریم از او استفاده میکنیم به عنوان سواد مکتوباتی و امکان نوشتاری، خب خیلی طبیعیه که آمده چی شده اون رفته مکتوب شده. حالا اگر بحث این هست که این مکتوب کافی نیست و جامع نیست و ما میتوانیم از باب جامعیت این بدون اتکای به مکتوب بیاییم فقط همون عرصه سینه به سینه را طی کنیم، اینجاش قبول ندارم من. برای اینکه اثری که بتهوون می نویسه و مکتوب میکنه همه چیزش همون مکتوب نیست. ما بسیاری از موارد رو در عرصه موسیقی به صورت نوشتاری داریم. ما به اینا میگیم نوشتاری ها. اینا ریتمن، اینتروالن، تمپوان، دیرامیکن، اگوگیکن، همه نوشته میشن. غیر نوشتاری هم داریم. ما در غیر نوشتاری هامون که نوشته نمیشن و مکتوب نمیشن. اتفاقات عدیده از اجرا رو در حوزه های بالینی و کنار شاگرد بودن به اونا منتقل میکنیم. پس اون سوناتی رو که از بتهوون فرد پشت پیانو میشینه میزنه صرفاً اون نوت نیست که نوشته شده اونجا، بلکه بسیاری از پدیده های غیر او هم هست که همینجا تفاوت سونات بتهوون به وسیله یک فرد با فرد دیگر میشه. حالا پس اگر سواد نداشتند آمدن در محور یک تون اینقدر دور و برش چیزی را نواختند که تا ماهیت اون موضوع رو که به عنوان یک دستگاه هست به ما القا کنن. ولی ما الان نیاز نداریم این کار رو بکنیم. ما خیلی راحت با یک سر کلید تشخیص میدیم که یک اثری که الان این فرد تو این صفحه کاغذ نوشته در چه چیزی هست. با تمام اتفاقات سر راهی که ما ازش میبینیم در مکتوبات کاملا متوجه میشیم که در چه حال هوای بعدی رفته. اینا همش بحثایی است که حل نشده تو عرصه موسیقی ایران، برای اینکه ما آکادمی های قوی نداشتیم. خب ما وقتی که این ارث رو اینجوری گرفتیم، یه عده‌ای داریم که فقط اون پیام رو به صورت به قول خودشون سینه به سینه یا به قول بنده حافظه به حافظه منتقل کردن. اینها تاثیرگذارانی هستن که ما به اینها راوی میگیم. مشکل ما در اینه که ما وقتی که
ردیف نوازی رو سینه به سینه رسوندیم، باید اونا چجوری میرسوندیم؟ از فردی به فرد دیگری باید منتقل میشده. پس موضوعیت انفرادی بودن موضوعیت بزرگی میشده اونجا و موضوعیت مهمی میشده. مجبورن یکی یکی با اینو کار بکنن و اینو جا بندازن. این یک شبهه صرفاً انفرادی بودن و موسیقی ما را به یک صدا بیشتر تعبیر و توجیه نکردن رفت که می‌خواسته چی رو به ما یاد بده؟ می‌خواسته دستگاه موسیقی ایران ما یاد بده، هواشیش رو یاد بده، تمام اتفاقات جانبی که از نظر صوتی و الحان و لحن اینا میفته می‌خواسته یاد بده، منتها نمکتوب. اینا همه شبهه آورده. برای اینکه ما همیشه همینیم، پس همین باید بمونیم. ما همیشه فکر کردیم که اون میراثی که به عنوان ردیف نوازی به ما رسیده گویی هیچ کاری با او دیگه نمی کرد جز همون نحوه انفراد نوازی، بداهه نوازی، شخصی فکر کردن در او و انفرادی فکر کردن در اوست. برای همین میگم موسیقی ما موسیقی فردی است و انفرادی است. دستی ها اینجوری نیست. در مناطق ما نگاه میکنیم و میبینیم متنوعات عدیده این موضوع رو. این تعصب خیلی مانع و جلودار استفاده از این خمیر به همطور که قبلا توضیح دادم به جایگاه‌های متنوع و ذائقه‌های متنوع شده. نه، ما بایستی واقعا این اعتقاد داشته باشیم که وقتی که این موسیقی از قبل به عنوان یک ارزش گرانبها به دست ما رسیده، ما این آزادی و اجازه رو داشته باشیم بتونیم متنوع روش کار بکنیم که این در اون یک نواختی همیشگی خودش صرفا باقی نمونه. دانشگاه‌ها، مراکز
علمی آموزش موسیقی داره به این میرسه که ما باید کارهایی بکنیم از این دست، از این دست، از این دست. خب اینا همه باید در قبل اتفاق میافتاد. ما چند ساله ما هنرستانمون خیلی طولانیه. ما از اوایل دوره پهلوی دیگه دقیقاً ما هنرستانمون رو داشتیم، هنرستان عالی موسیقی داشتیم. من فکر میکنم با روشنگری که داره اتفاق میفته در حوزه‌های علمی موسیقی یا در حوزه‌های علمیه موسیقی، این روشنگری داره نگاه خودش رو میبره به تمام اون اتفاقاتی که باید قبلا میافتاده و نیافتاده. داره ما رو به سمت آینده میبره و آینده دست اونا هست، همین جوونا هستن. پس ما به این خروج خیلی اهمیت میدیم، خیلی بهش حساسیم، خیلی بهش نگاه میکنیم، تا اونجایی که بتونیم بهش کمک میکنیم، قدرتی بهشون برسونیم و بتونن موفق بشن هم در انجام عملشون، هم در بهینه بودن اون انجام عملشون که برن آینده ساز بشن. یک گپ خیلی بزرگ داریم بین سنت و مدرنیته. غرب این گپ رو یا این فاصله رو ببخشید نداره، هیچ وقت اصلا نداشته، برای اینکه 800 سال از زمانی که اولین پلیفونی ها نوشته شده، از 800 سال پیش اونها خیلی راحت موسیقی رو حرکت دادن، همه جا کارا کردن، پژوهش کردن، اجرا کردن، اثر تولید کردن، فلان کردن و مکاتبی رو ایجاد کردن، هم تو در پی هم دیگه، هیچ وقفه‌ای نبوده. ولی ما اینطوری نبودیم. مگه زمان صفویان فراموش کردیم چه اتفاقی افتاده؟ پس ما این گپ رو داریم و همیشه خطر مدرنیته رو با بودن این گپ تذکر دادیم به بچه ها. پس ما طی تاریخ کردیم ولی سیر و سلوک نکردیم با این و ما او رو از اونجا رسوندیم به اینجا و حالا در کنار این داریم یک فضای یوهو جدید رو القا میکنیم بدون اینکه اون پیشینه فاصله‌ای رو خوب پر کرده باشیم و درست عمل کرده باشیم و مرتبطی اون رو رسونده باشیم به اینجا. ما الان هیچ نوع شناسایی‌های قوی و غنی در زمینه سازهای خودمون در ایران نداریم. ما اصلا کاری نکردیم. بله ما سازهامون
ممکنه به اون وسعت لازمه‌ای که ما میلمون هست از نظر وسعت صوت موسیقایی نداشته باشیم. خب بیایم اینا رو مثلا کم کم بسازیم. اگه ما با کمانچه نمیتونستیم به بم حرکت کنیم، به سمت بم، اصوات بم حرکت کنیم، قیچک رو برداشتیم با آلتو بردیم، قیچک رو به باس بردیم و اون تغییر توش دادیم و سازندگان ساز ما این کار کردن و این اتفاق افتاده. پس ما به جای اینکه بیایم به تکامل خود همین سازهای موجود و بررسی و رسیدگی به اونها بپردازیم، ممکنه یهو دست بزنیم به ساز دیگه ای بسازیم. خب ما ابداع چیز جدیدی رو فعلا نیاز نداریم. ما نیاز اولمون اینه که موجودمون رو بریم توش کاوش بکنیم، بررسی بکنیم، تحقیق بکنیم. پس بنابراین کاری که غرب کرده کار غلطی نبوده. وقتی یه کار درستی اونجا اتفاق میفته و در طول سالها اونطور سازشناسی گستردگی پیدا میکنه، ما باید یاد بگیریم و باید حتما به موضوعیت سازهای خودمون دامن بزنیم. موسیقی ما باید توسط سازهای خودمون با موسیقی برآمده از سنتمون یا بدعتمون شکل بگیره. این موسیقی ایرانیه، سازهاش ایرانی هن و تمام فضاهای فکریش که همون دستگاه‌های موسیقی ایران هست ایرانیه و این موسیقی ماست که نمیتوانه در همه جای دنیا اجرا بشه چون سازهای ما جهان شمول نشدن. شما هر جا برید تو هر کشوری در شرق، در غرب که خب رایجه، هم معلم ویولون هست، هم ویولون میسازن، هم ویولون تدریس میکنن. جهان شمولی شدن این ابزار، این وسیله، این اینسترومنت، این ساز یا این سازها خیلی کمک کرده که منویات فکری و ذهنی موسیقایی غرب به راحتی بتونه چیکار کنه؟ نافذ بشه. حالا اگر ما موسیقی خودمون رو از طریق این سازها بخوایم به دنیا عرضه بکنیم، مجبوریم این سازها رو بشناسیم، مجبوریم فکر جمعیتی شدن این سازها رو یاد بگیریم که چگونه ما این سازها رو ارکستراسیون میکنیم. حالا اگر اون سازها قرار بنوازن، پس باید خصوصیات موسیقی خودمون رو تا حدودی منعطف کنیم که بتواند اون سازها را بپذیرد و یا اون سازها او را بپذیرند. این دسته از آهنگسازان ما در حقیقت دارن کمک میکنن با دانش و آگاهی که به موسیقی خودشون دارند و اینطور نیست که ما بگیم اینها بی اطلاع از موسیقی خودشون هستن. از این طریق دارن موسیقی ما را به گوش جهانیان میرسونن. موسیقی پاپ و گرایش جوانهامون نسبت بهش این بعد الان مورد بحث قرار بگیره. ما جوانها رو در پتانسیل خیلی بالای انرژی
باید متصور بشیم و میبینیم که هستن، به تناسب اون پتانسیل ما بهش موسیقی نمیدیم. خب حالا که ما موسیقی بهش نمیدیم، چون وقتی که آمدیم به موسیقی سنتی خودمون نگاه کردیم، دیدیم این یه روایتی است از قبل آمده، حالا چی کار کردیم روش؟ آیا از اون روایت از قبل آمده یا از اون میراثی که از قبل ما گرفتیم که دستگاه‌های موسیقی ایران رو برای ما توضیح میده، آیا آمدیم موسیقی متناسب با کودک رو بهش بدیم؟ آیا آمدیم موسیقی متناسب با جوان از اون خمیرمایه باید براش چیزی بسازیم دیگه؟ خب اگر جوان از این خمیر سنگک نمیخوره، دوست داره باگت بخوره، خب من این خمیر رو باگتش کنم بدم به این جوان، چون ساندویچ خیلی دوست داره. خب حالا اونا رو کرده بودن به سمت موسیقی که از غرب می آمده در این باب. اونها اون پتانسیل و اون نیرو و اون قدرت خودشون رو که باید تخلیه می کردن، رفتن جستجو کردن و در غرب پیدا کردن. یه وقتی به فکر همه رسید که داره اتفاق فاجعه باری میفته و اگر قرار بشه که فقط از غرب اون موسیقی بیاد و به گوش اینها بیاد و به ذهنشون وارد بشه، اینها چقدر از موسیقی خودمون فاصله میگیرن. خب بنای آمدن موسیقی به صورت پاپولر یا پاپ و بعد انشعاباتش که انشعابات زیادی داره، بر این اساس بوده. منتها ما چه کردیم؟ ما آمدیم به جای اینکه از این خمیر باگت درست کنیم به اینا بدیم، صاف باگت‌های خریداری شده اصلا باز غرب رو وارد اینجا کردیم و با عنوان موسیقی به اینا دادیم. اومدن اینم متوجه شدیم، بعدا گفتیم نه، باز داریم مثل که باید مسیر بعد این رو میریم، چون ما در خود خانه موسیقی بودیم، نه همه رو شنیدیم میدونیم دیگه. پس آمدن حمیت و حمایتی کردن از خوانندگانی که در اون نوع سبک که خواستگاه و سیاستگذاری کشور بوده بیان تایید کنن و تبعیت کنن و حمایت کنن و اینها. پیام هنوز اونی نمیشه که اهل موسیقی و صاحب نظران موسیقی و کسانی که دخیل در فضاهای علمی و عالمانه موسیقی هستن و میتوانند تجویزهای مؤثر و مبتنی و متکی بر علم و دانش و آگاهی خودشون بدن، وارد عرصه بشن. اونا نشدن. آرزوی من اینه که تا زمانی که زنده هستم کاملا شاهد این باشم که موسیقی ما از یک فضای جامع و کامل آکادمیک برخورداره، چون خیلی نقصانش منو اذیت میکنه و بدون شک و تردید تایید میکنه آکادمیک بودن رو در خودشون. هنوز در وانفسای تایید شدن و تایید نشدنیم از طریق خود اهل موسیقی در این وادی. و اگر من هنوز زنده باشم اینو ببینم، حتما اتفاق بسیار بزرگی برای من.